این طرح آهنین باید شبیه مناره ایفل شود. مقامات لوکان باور دارند با ساختن این مناره شهر شبیه پاریژ می شود. شهر لوکان پیشتر کامل بوده. مالکی پاریژ میگن خیلی است و ما همین کوشش کرده سودیم که همین شهر زیبای لوکان و پاریژ تبدیل مناره 30 متر بلند و 10 متر وسیع می شود. 200,000 سومانی یا $20,000 خرج آن را صاحبکاران پرداخت کردند. مقامات نقشه دارند ساختمان مناره را تا سپتامبر سال 2021 انجام داده رکورد ایفل را که 130 سال پیش در 2 سال ساختند شکنند. کارش از زمین سال سر شدگی نصیب و چه چاره بینی تا جشن 30 سالگی باید به انجام برسانیم به استفاده کنیم. با یک مناره آهنین مانند کردن لوکان به پاریژ ساکنان را در تعجب آورده است. آنها میگویند برخی از محله ها از آب پاک آشامیدنی و راه تنقیسی میکشند. برخی دیگر از ساکنان پیشنهاد دارند که به جای ایفل دیگر چیز بسازند. به جای این فکر میکنم که یک چیز تاریخی ساخته شود. این باز هم برای رشد سیاحی و بازگوی مملکت خیش باشد. فکر میکنم بهتر و خوبتر است. سپتامبر سال گذشته شهر کلوب هم صاحب ایفل شد. بنیاد گوشه پاریژ در اینجا با خرج $4 میلیون واکنش مختلف را به میان آورد. برخی برای زیبایی شهر از آن جانبداری کردند، قسم دیگر خرج زیادتی نامیدند که می توانستند با این مبلغ جای کار آفرند. در تاجیکستان ساختن هر چیزی محتشم عنعنه است. پرچم و نشان ملی در 2 سال اخیر در بیشتر ناحیه ها ساخته شد. یکی از دیگر با بلندی و بزرگی فرق میکنند. حالا معلوم نیست که هر ناحیه ایفل خود را خواهد داشت یا لوکان آخرین مکان ساختمان آن می شود.